فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. پروردگار عالم، ریشه ظلم، ریشه ستم، ریشه بیماری، ریشه فقر، ریشه تبعیض به هر نوع و هر شکل باشد، آن را با ظهور آن روزگار که وعده حق پروردگار عالم هست ریشه تن فرماید و غفرت فرماید و جهان و جز از این هیچ راه حلی ندارد، اصلا امکان ندارد. شرق عالم بگردید، غرب عالم بگردید، تمام مکاتب دنیا همگی و جز جهالت چیز نیست و جز سردرگمی و اتباع شهوات